سلام خدا. خب امروز خواهم راجع به مفهوم حد صحبت کنیم. اگه یادتون باشه ما در ویدیوهای قبلی گفتیم که یکی از در واقع مباحث اصلی این درس بعد از که مقدمات راجع به اعداد و توابط به عنوان اون در واقع عواملی که عدد به عدد تبدیل میکنه و در واقع دو تا نقطه رو توی صفحه به هم ربط میده مفهوم حد هستش. حدی که اساسی ترین مفاهیم در ریاضیات هستش که انقلاب رو در واقع در ریاضیات ایجاد کرد که باعث ایجاد کلکولس حساب دیفرانسیل انتگرال شد که بعدها مبانی مشتق و انتگرال خواست که در فرصت خودش پیش خواهیم بسید. اما وقتی که مفهوم حد بهتر بشناسیم در یک کلام به نظر میرسه که ابتدا باید راجع به دنباله ها صحبت کنیم. اما قبل از که باز بخوام دنباله ها رو مطرح کنم، اصلا مفهوم بی نهایت به وجود میاد و این حد هستش که اصلا اولین بار هست که تو ذهن بشر بی نهایت رو به یک فرم معنا میکنه. بی نهایت عمل رو، بی نهایت تکرار رو، بی نهایت فاصله رو، اصلا مفهوم بی نهایت رو. چون نگاه کنید ما در گذشته وقتی که راجع به هندسه صحبت میکنیم، راجع به هندسه منتظم، هندسه منتظم یعنی چی؟ یعنی راجع به هندسه هایی که در واقع به صورت اشکالی منتظم به دست میاد، اضلاع و زاویه های در واقع ایجاد شده، مثل مثلث، مثل مستطیل، مثل مربع، مثل لوزی، یا اشکالی که مثلا چند ضلعی، مثل شش ضلعی مثلا و بعدا هشت ضلعی حرفا. خب به نظر شما اگر شش ضلعی تبدیل بشه به هشت ضلعی و بعد تبدیل بشه به ان ضلعی و بعد هی ان زیادتر بشه، مثلا ده به توان هزار ضلعی به این شکلی که اشاره میکنم، واقعا چه اتفاق؟ مثلا با یک کامپیوتر، اول کامپیوتر داشته باشیم که ده به توان هزار ضلعی رو برای ما بحث میکنه، وقتی پرینت میگیریم چی میبینیم؟ به نظر شما دایره میبینیم؟ اولین شکلی که در هندسه قدیم یا پری کلکولیستر قبل از حساب دیفرانسیل انتگرال در واقع شکلی بود که با اشکال منتظم دیگه نمیخوند، مثلا وضعیتش فهم که هیچ گوشه‌ای نداشت، از اضلاع و زاویه ها تشکیل نمیشد، دایره بود. اگر دایره شما مطالعه میکنید به این شکل، دایره خب مکان هندسی همه نقاطی که از یک نقطه ثابت در واقع فاصله ثابت دارن، همه نقاطی رو صفحه که از یک نقطه ثابت چیه؟ یه فاصله ثابت دارن که میگن شعاع، اینا میگن مرکز دایره. مثلا آیا به نظر شما میشه گفت این انزلی هایی که حد عرض کردم خدمتتون صحبت کردم، وقتی این بیشتر و بیشتر میشه تبدیل به دایره میشه، آیا زاویه خودش چه اشکال داره بگیم زاویه هم یه چند زلیه؟ اما چند زلیه رو چی بگیم؟ میشه گفت این نهایت زلیه؟ بعد رو چی معنی کنیم اینجا؟ زل در واقع وقتی یه پارخطی دو نقطه رو به هم دیگه بحث میکنه، اونجا پارخطی که یک نقطه رو به هم بحث میکنه، یعنی به اندازه یک نقطه از لا در نظر بگیریم، بی نهایت زلی به این منظور، یعنی هر نقطه رو در نظر بگیریم. شما اگر اینو به سه قسمت مساوی تقسیم میکردید، در واقع حالا مثلا چهار قسمت در نظر گرفتم میشد دایره، بعدن پنج زلی، بعدن حالا ان زلی هم مثلا بخوام در نظر بگیرم، یه چند زلی بخوام بگیرم، به این صورت توی دایره میشه ایجاد کرد. و هر چقدر تعداد زلها رو بیشتر کنیم، مثلا نصفش کنیم، وصل کنیم به اینا، هی تعداد زلها بیشتر میشه، هی در واقع وترهایی که ایجاد میشه به کمال دایره نزدیک میشه. یعنی وقتی من یه دایره رو لحاظ میکنم به این شکل، وقتی که شما یه دایره در واقع سه زلی توش در نظر میگیرید، یک مثلث توش اختیار میکنید، فاصله کمال، طول کمال و وتر میشه چقدر زیاده. وقتی اینو کمترش میکنیم، مثلا من بیام تو هر کمان ایجاد شده یه وسطش یه نقطه میگیرم، اینو وصل کنم به هم، به این صورت، به این صورت و به این صورت، یه شش ضلعی به وجود اومد. حالا وسط این دورباره نقطه در نظر میگیرم، اینو وصل کنیم به هم، باز یک چند ضلعی به وجود میاد. همچنین دارم هر چقدر که من دارم میکنم تعداد کمتر که زیادتر میکنن، ببینید کمان و وتر به هم نزدیکتر میشن. حالا اگه یک نقطه واقعا در یک نقطه اتفاق میفته چی؟ که یک نقطه میشه اصلا.
اولین شاید بگم شکلی که وضعیت بی نهایت رو برای ما مشخص میکرد شاید دایره است، چون ذهن ما و در تصور ما در شاید قبل در هندسه منتظم دید که با چند تا پارخط بتونیم یه شکل رو بسازیم، وقتی با این تعریف میخواستیم شکل دایره رو تعریف کنیم به نظر بسید این بی نهایت زدی در واقع وجود داشته که یه بی نهایت زدی منتظم حالا با اون ذهنیتی که ما داریم مثلا مثلث و در واقع حالا پنجردی، انزردی هم دیگه براتر. بنابراین اون چیزی که ما داریم نگاه میکنیم دایره میشه با زل نگاه کرد، اما به شرطی که مفهوم بی‌نهایت داشته باشه. بازم زل از اینجا معنی خواهد داد که چه خواهد شد، یعنی این داره که ما از دنیا بخواهم اینو برسم از جهان هندسه منتظم دایره بیرونه، مثل که به این انسان فضاییه، یه شکل فضاییه. اینجاست که میشه مفهوم در واقع بی‌نهایت رو نگاه کرد و به بی‌نهایت توجه کرد. بنابراین وضعیت دایره و مطالعه داره به کمک چند زلی ها که بعدها همین در واقع عدد پی رو مشخص کرد و بعد مساحت رو به دست آورد و بحثای دیگه، یکی از مباحثی هستش که میشه تو ذهن مفهوم بی‌نهایت رو ایجاد کنه. شما میتونید با یه بی‌نهایت زلی به یک دایره برسید. ببین نهایتش خودش بی‌نهایت نیست، دایره شو یه محدوده، بی‌نهایت زل دایره رو ایجاد کرده. این نکته بسیار نکته مهمی. بنابراین من اگر یک خم رو در صفحه بخوام در نظر بگیرم به این صورت، وقتی شما یک در واقع خط رو توی صفحه در نظر میگیری یا یک خط شکسته رو اصلا در نظر میگیری به این صورت اگر بخوام لحاظ کنم، اگه بخوایی مساحت دیدین در واقع خط رو مشخص کنید میتونی به راحتی رو بس کنید به این یه مثلث بالا یه در واقع مستطیل هم پایی جمع مثلث رو انجام بدید. اما اونجا چه اتفاق میفته؟ من اگه کمترین رو داره وز کنم به هم اینو با چی جمع کنم؟ و بعد شما بید شما بگید اینه مثلا یه بار دیگه نصف کنیم یه اینو جمع کنیم یه بار این هم جمع کنیم، میگی تقریبی بهتری به دست آوردم. بار دوم بگید یه مثلا نصفش کنم اینو مثلا محاسبه کنم اینو محاسبه کنم اینو محاسبه کنم اینم محاسبه کنم، یعنی تقریبون داره بهتر میشه. و اگه ما واحد در واقع اندازه گیری مساحت رو همون مستطیل بنامیم، آیا با مستطیل ها میشه در واقع مساحتی رو تشخیص داد؟ مثلا مستطیل های بسیار بسیار کوچیک که توش قرار میگیرن که این هم ایده در واقع انتقال خواهد بود برای دست دادن مساحت. خب به خاطر اینکه به طور ریاضیوار بیشتر میتونیم با مفهوم در واقع حد آشنا بشیم، حد در یک کلام داره که از اون جهان مورد نظر خارجت میکنه، یعنی میتونی این کار انجام بده، نه که فقط مثلا اسمش چیه این کار رو مسئولت میگید. مفهوم حد مثلا شما اعداد گویا در نظر بگیرید، مثلا میشه یک دنباله ساخت از اعداد گویا که به عدد مثلا اسم برسه، به رادیکال دو برسه. شما عدد رادیکال دو اگر شما قسمت اشارش رو بگیرید اول میشه یک و یک دوام، یک و چهارده، مثلا یک رو فرض کنید 141 فرض کنید، حالا این رو میزید به هم بین هم عدد گویا هستن. تمام اعشارها رو اینو بذارید مثلا x اندیس 0 x اندیس 1 x اندیس 2 x اندیس 3 و همینطورت x اندیس n تا الاخر که میخواییم بریم به چی میرسیم؟ به رادیکال رو، یعنی بی نهایت به یک بحث بی نهایت وار به یک مفهوم متناهی و محدود ختم شده. بنابراین مفهوم بی نهایت همیشه نامحدودی رو ایجاد نمی کنه. شما بی نهایت کار انجام میدید اما به یه شیء محدود میرسید. این نکته خیلی مهمه. مثل همین انزلی، بی نهایت تا انزلی رو مثلا بی نهایت زلی رو در نظر بگیرید، در نهایت میرسید به یک دایره. نه. یا از انزلی های محیطی برسید به دایره، از محاطی برسید به دایره. بنابراین مفهوم بی‌نهایت در ذهن بشر کاملا وجود داره، یعنی میشه حسش کرد مفهوم بی‌نهایت. اما اون چیزی که مهمه اینه که آیا میتوان به یک صورت منطقی، یک صورت در واقع قابل استدلال و بحث در خصوص بی‌نهایت ارائه داد؟ این مفهوم در دل در ذات حد هست، یعنی حد مفهوم بی نهایت بزرگتر از کلمه بی نهایت هستش که میخواییم نگاه کنیم، یعنی مسئله کلی هستش
که بیگانه‌ت هم توش میشه چیکار کرد؟ معنا کرد. خب من میخوام دیگه بهتر بتونم به این مسئله نگاه کنم. اگه شما نگاه کنید، من گفتم یک زلی، دو زلی، سه زلی، چهار زلی، ان زلی. خب که مثلا جمله اول در بسته اشعاری رادیکال نون، بعد با یه اشعارش، با درام اشعار، با سنافه، همینجور تا الاخر میگه یه سری رشته از اعداد رو من اندیس گذاری کردم. این هم مفهوم دنبال است. یعنی اینکه که مشخصه ما در ریاضیات خیلی به این مفهوم وابسته هستیم، به مفهوم دنبال. مثلا این مثلث مستطیلی که میکشیدیم، مستطیلی که اینجا میکشیدیم، وقتی که یه مستطیل داشته باشیم این، وقتی دو مستطیل باشه، وقتی سه مستطیل، این مستطیل، بازم شده دنباله. پس مفهوم دنباله چیه؟ اگه شما یک دسته رشته از اعداد رو، اگر رشته از اعداد حقیقی رو با اعداد طبیعی n چیکار کنیم؟ شماره گذاری کنیم؟ شماره گذاری کنیم؟ یک دنباله حاصل می شود. شاید ریاضی دارتر بخواییم بگیم، همون باید بزنم تابه رو که بلدیم. اگه من یک تابه داشته باشم مثل f، از اعداد طبیعی به توی کجا؟ به اعداد حقیقی، به r. این چی کار میکنه؟ f باید روی اثر کنه، میشه f یک. f دو رو برای به چی؟ به f دو. به همین شدن n رو برای به چی؟ به f n. یه تابه است، تابه، یک تابه از اعداد طبیعی به توی عدد حقیقی. خب ببینید، چون n ثابته، یعنی n یک دو سه چهار کاملا قابل تمیز و شناخته شدن هستش، این در واقع فرایند تابعی که از n به r میاد به چی وابسته است؟ فقط به این اعداد بردش که یک دو سه گفتیم f یک f دو f سه f n چی میشه. خب ببینید چی کار میکنن؟ بخاطر اینکه ساده‌تر باید بحث کنن، اینه میزنن x یه عدد تو r که به یک وابسته، از روی یک ساخته شده میشه x یک. میدن عددی تو r که با دو ساخته شده، اینم عددی در r که با n ساخته شده. یعنی از یک مفهوم دو استفاده که برای دنبال xn، x1، x2، x3 تا الاخر، xn تا الاخر. ببینید یک دنباله در عدد حقیقی به معنای ریاضی، یک دنباله، یه تابع از n به توی r هستش. برد این تابع رو میگن یک دنباله، اصلا کل تابع رو میگن یک دنباله. برای راحت نشون دادنش از این در واقع نوتیشن استفاده میکنن، به جای دنباله، دنباله xn، این نوتیشن از این نوشته استفاده میکنن، این از یک تا بی نهایت، که در واقع xn همون برد و تابعه است که بحث میکردیم. بذاریم مثال بزنیم. پس همون تعریف اولی که در واقع عامیانه مشخص تعریف کنیم، اگر رشته از عدد حقیقی را باید طبیعی شماره گذاری کنیم، یک دنباله حاصل میشه. اینو توجه کنید. یه چیزی که اینجا هست، من علامت مجموعه گذاشتم توی اینجا. این دنباله با مجموعه تفاوت داره، چون عنصر به عنصرش با هم متفاوته. لطفاً توجه کنید اینکه x1 چی هست، x2 چی هست، خیلی مهمه در مجموعه. شاید ترتیب اصلا مهم نباشه، در دنباله ها ترتیب مهمه. مثال بزنیم، مثلا این مثال همون خود مجموعه طبیعی، مثلا 1 2 3 4 5 تا الاخر، n به اضافه 1 تا الاخر. یا مثلا دنباله مثلا 1، این دفعه 1 دوم 1 سوم 1 چهارم 1 پنجم 1 n 1 بر n به اضافه 1 تا الاخر. یا دنباله 1 رادیکال 2، رادیکال 3، رادیکال 4، رادیکال 5 تا رادیکال 1. اینا همه دنباله هستن. یا مثلا -1 1 دوم -1 سوم 1 چهارم -1 پنجم تا -1 به توان n بر n. اینا یه دنباله. بنابراین چی که ما می‌بینیم، در یه سری از اعداد حقیقی رو چیکار کردیم؟ به کمک در واقع n شماره گذاری کردیم. اما یه اتفاقی که این وسط میفته اینه
در برخی از دنباله ها شما جمله عمومی و ضابطه این تابع رو دارید. ضابطه تابع میشه جمله عمومی. جمله عمومی دنباله مساوی ضابطه تابع اف در تعریف دنباله. مثلا شما رو کنید اینجا میگن دنباله چی؟ اگه بخوان اینا رو مثلا با جمله عمومی بنویسن دنباله این ان از یک تا بی نهایت، دنباله یک انوم ان از یک تا بی نهایت، دنباله رادیکال ان از یک تا بی نهایت، دنباله مثلا چی؟ منفی یک به توان ان بر ان از یک تا شان بی نهایت. مثال دنباله زیاد زدم که قبلا روشه شروع دید. مثلا ایکس یک رو میگیریم چی؟ دوباره میتونه از این دو عددی خاصی شروع بشه، لازم نیست همیشه از یک شروع بشه. این خودش مثالی از دوباره هاست. عملیاتی میخوام ببینید دوباره چون ساخته میشن مثلا از کجا استفاده میشن. همین نسبت دایره، ارتباط دایره و اندلیه های محیط در دایره. دوباره اندلیه های منتظم و محیط محاط باشه، محاط در دایره. یعنی چی؟ الان جا من چون اولی انزلی که میشه ساخت، اول انزلی منتظم مثلث دیگه، یعنی n مساوی با 3 میشه وقت چی؟ مثلث. و n مساوی با 4 میشه مربع، n مساوی 5 میشه 5 ضلعی منتظم در واقع، بله. بعد شش زدی این مساوی با 6 بشه این 6 زدی، بعد این مساوی با 7، بعد این مساوی با 8 و همیشه تمام اندلی های محیط محاط در دایره در نظر بگیریم. بعد ایکس ام رو تعریف کنیم چی؟ اندلی منتظم محاط در دایره. این هم ایکس ام. این استن ها همه داخل چی هستن؟ همین یه دایره هستن که صحبت رو کردیم با هم دیگه و به طور کامل دارن چه اتفاق می افتن. اگر شما به این صورت عمل کنید این انزلی ها، حالا چند تا زر دیگه اینجوری، یک انزلی که در اون چی شده؟ اگر می خواهی بسشن کنید به دایره بدونی که یه ارتباطات خاصی هم دارن و زاویه مرکزی و بحث خاصی اینجا اتفاق. این اندلگی هایی هستن که داخل داره در نظر میگه. حالا میشه به کمک این مثلث هایی که دیدیم اتفاقاتی بیفته و مساحت حساب کنیم. بنابراین دایره دنباله ها به شدت بنابرا مورد بحث هستن. میشه دنباله های خاص ایجاد بشن و بعضی از این دنباله ها کاملا طبیعت به وجود میاد برای مطالعه بیشتر پدیده ها. اصلا یک مدل در ریاضیات پیشرفته بشه میگیم یک مدل گسسته. گسسته یعنی چی؟ ببین ما دو تا مدل داریم دیگه، مدل های پیوسته و مدل های گسسته. مدل های پیوسته مثل عدد حقیقی، در عدد حقیقی شما وقتی میگید در مثلا تی لحظه تی، لحظه بعدش قطعا وجود نمیتونه بگیم لحظه دقیقا بعدش چی میشه، چون به طور پیوسته حرکت میکنه هیچ موقع عدد بعد از تی مشخص نیست، پس کانتینیوس پیش میرید، به طور پیوسته حرکت میکنه. اما در پدیده های پیوسته شما میگی چی؟ اینجا رو نگاه کنید، اف ایکس مساوی مثلا اینجا مثلا در میگه میشه تی یک تی دو تی سه درسته؟ یک دو سه ان تی ان. اینا میگن مدل های گسسته. اینا میگن مدل های گسسته. اینا میگن مدل های پیوسته. مثلا وقتی شما گفتاری اف ایکس مساوی x2 f تابعی باشد از r به توی r، این مدل پیوسته است. وقتی بگیم f از اعداد طبیعی به توی از اعداد طبیعی به توی r با ضابطه fn مساوی n2، این مدل گسسته است. چون بگیم مرحله اول، مرحله دوم، مرحله سوم، همیش که دارید در واقع بینشون تفاوت وجود داره، از مرحله و مرحله بعد کاملا با هم دیگه مشخصه. این در واقع مقدمه روشی داشته به دنباله هاست. اما
یه نکته اساسی وجود داره که ما دوباره ها اصلا اساسا چرا مطالعه میکنیم و دوباره ها یکی از مباحث اصلیشون رفتارشون در بینمانه. ببینید یه اتفاقی که در دوباره ها میفته این هستش، شما میگید یه دوباره من دادن، فرض کنیم دنباله، حالا من میتونم از این بعد دنباله رو ننویسم، فقط بخونه بگم دنباله، تو خواهم بخونم دنباله آین، این کلمه رو دیگه نیاریم بزید، فرض کنیم دنباله آین نزدیک تا بینهایت داده شده باشم تو ذهن شما چی بید؟ همون تابعی کلمه طبیعی تو آر رفته، آیی کش مشخص آده و آسه تا آر آخر. ببین به ازای هر عدد طبیعی برای هر این متعلق به اعداد طبیعی ما میدونیم آن چی هست، به ما داده شده، این مشخصه، یه عدد مشخص در آره، درسته، عدد مشخص. تا زمانی که این رو به من میدید آن رو میتونم معرفی کنم بهتون. اما سوال چیه؟ اگر این به سمت بزرگ و بزرگتر بشه، بزرگ و بزرگ در نهایت چی میشه؟ به نهایت میرسیم دیگه، نه؟ یعنی شما وقتی عدد طبیعی میتا آخر به نهایت میخوایی برسی در آخرش، ای بینهایت یه علامته، مفهوم بینهایت. اینجا از آی بینهایت میتونیم حرف بزنیم؟ بسید بگید با آی بینهایت چه میشود؟ خب چون بینهایت عدد نیست و عدد طبیعی نیست، بینهایت چون متعلق و عدد طبیعی نیست، اصلا عدد نیست، این یک علامته که از قرار دادی برای معرفی مفهوم بینهایت. پس آی بینهایت نوشتن هم غلطه، این درست نیست، اصلا بنویسیم آی بینهایت. به جای آی بینهایت، این تصور ما به دست دادن آی بینهایته، ولی این روش گذاشتن توی عبارت، تو فرمول، تو جمله عمومی بجای ام بزنه بینهایت، انگار که آی بینهایت تو طبیعیه، یا یه عدد، یه رفتار عددگونه با بینهایت داشتیم. این جمله رو نمی‌تونیم بنویسیم، به جای این از مفهومی استفاده کردن لیمیت آن ام به سمت بینهایت. اولین بار حد مفهومش اینجوری به وجود اومد. بس نگاه کنیم انزلیاریاتون میاد، حد چی انزلی ها بزرگتر می شدن، اینا چی می شدن؟ در نهایت گفت میشه دایره. یعنی وقتی شما یه 100 ضلعی منتظم، یه 2000 ضلعی منتظم رو با کامپیوتر می کشید پرینت بگید، یه دایره به وجود میاد دیگه. از اون بعد دایره، خطای چشمی دیگه دایره می بینی کاملا. بنابراین ما داریم میگیم انزلی ها در نهایت به دایره گرایش پیدا می کنن، حدشون میشه دایره. این مفهوم حدی را عنوان می کنم به این صورت. پس من میخوام بگیم تو ذهنم از ببینم در نهایت این دنباله چی میشه. سوال قشنگیه. شما به ازای هر طبیعی دنباله رو دارید، میخوام بگیم در بی‌نهایت دنباله چی میشه. آیا بی‌نهایت نوشتن غلطه؟ نمیتونم من بی‌نهایت بذارم اینجا بکنم بگیم چی بی‌نهایت برنامه بگیه، یا یک بار بی‌نهایت به اضافه‌ایه، یا رادیکال بی‌نهایت. اینا رو بعدا ما واسهش معنا درست میکنیم، این درست نیست. اصلا بی‌نهایت میگن عدد هست که شما دارید جابجا میکنید باش این حرفو، یا مثلا بنویسید منطق به توان بی‌نهایت تقسیم بر بی‌نهایت. بنابراین راه و ضوابط جبری هم برای بی‌نهایت قابل قبول نیست به این فرمتی که تو به اون مثل عدد بهش نگاه کنید. پس برای به دست آوردن آی بی‌نهایت، یا این جمله که در بی‌نهایت دنباله چه میشود، یعنی وقتی این بزرگ و بزرگتر میشه، آیا آینها به عددی گرایش پیدا میکنن، همون جوری که انزلی ها به یک دایره، انزلی های منتظم به یک دایره گرایش پیدا میکردن، آیا آینها به چیزی همگرا میشن به نام ان؟ این مفهومش میگیم حد. پس بنابراین حد رو اولین بار به جای بررسی مفهوم بی‌نهایت، رفتار در بی‌نهایت مشخص کردیم. اینو که خیلی توجه کنید. پس از دید یک ریاضیدان وقتی میگیم بی نهایت رو بخواییم تعبیر کنیم، حد رو بیاریم جلو و به بی نهایت معنای عددی نمیدیم. پس حد یکی از کاراش در واقع، یکی از راهاش به دست آوردن لیمیت آن به سمت بی نهایت، یعنی این. حالا دنباله ها، پس هدف مطالعه دنباله ها بررسیه رفتار آنها در بی‌نهایت است. یعنی چی این جمله در بی‌نهایت؟ یعنی هرچه این بزرگ و بزرگتر می‌شود، خب آنگاه آیا
آن ها به عدد ثابتی گرایش می‌یابند. این جمله، این دقیقاً جمله حد بحث حدی که گفتم اینه. آیا وقتی این بزرگ و بزرگ و بزرگتر میشه، آیا آن ها نزدیک میشن به نزدیک و نزدیکتر میشن به عدد ثابتی؟ یعنی هی نزدیک میشن به عدد ثابتی به نام علم جمع میشن. اینو بهش میگن همگرا. این مفهوم میگن همگرا، یعنی اگه این بزرگ و بزرگتر شد، آن ها متمرکز بشن، همگرا بشن به یه نقطه، متمرکز گرایش پیدا کنن به یه نقطه، میگن دنبال همگراست. همون عدد ثابت رو میگن حدش، درسته؟ و در غیر صورت میگن چی؟ واگرا. پس من یه تعریف همگرایی واگرایی برای شما اینجا باید انجام بدم. خب تعریف دنبال، هدف مطالعه دنباله ها بررسی رفتار اونها در بینای دنبال یعنی چی؟ یعنی هرچی این بزرگ و بزرگتر میشه آینها، ببخشید اینجا نشدیم من، خب آینها چی میشن؟ بعد بگیم آنها چی میشن؟ خب آنها آیا آینها بعد ثابتی گرایش پیدا میکنند، گرایش میابند که در این صورت، یعنی اگر جواب پاسخ مثبت بود که در این در صورت موجوده بهتر نیستم که در صورت مثبت بودن پاسخ که در صورت مثبت بودن سوال آن دنباله را همگرا گویند و با علامت لیمیت آن ال به سمت میاد مساوی با ال نمایش میدهن. در غیر این صورت میگویند دنباله واگراست. دنباله واگراست یا لیمیت آن ال به سمت بی نهایت موجود نیست. لطفا توجه کنید، من طرز فکرم اینه، اگر به طور ذهنی، به طور خیلی عامیانه میخوام آی بی نهایت رو مشخص کنم، باید به یه عدد برسم. تابه چی بود؟ هر ایکسی نشمیدی فقط و فقط یک وای به شما میدهد، یعنی ایکس یه ایکس نیم تو دوتا وای ایجاد کنه. پس آی بی نهایت هم نمیتونیم بگیم دوتاست، ستاست، چهارتاست. آی بی نهایت اگه بخواد وجود داشته باشه در اصل باید منحصر به فرد باشه، یعنی هر همیشه در واقع یکیه، یه عدد هست که بهش گرایش پیدا میکنیم. لطفا توجه کنید، این اولین نکتیه که هست که هم در صورت وجود برای این نتیجه اولش، یعنی نتیجه حد در حد دنباله در صورت وجود منحصر به فرد است. این نکته اول. مثال بزنید بچه را کنید، دنباله آن مساوی یک ام. ما هرچی ام بزرگ و بزرگتر میشه، مثلا را کنید یه جدول بکشیم، ام رو بدیم چند؟ یک بعده یک یک، دو یک دو بوم. مثلا سه یک سه بوم. مثلا هزار یک هزار. مثلا ده به توان ده میشه یک بر ده به توان ده. واقعا دیگه جایی برای گفتگو نداره. هر چی عدد بزرگ و بزرگتر میشه ما داریم به چی؟ به صفر گرایش پیدا میکنیم. این عدد دیگه ناچیز میشه. پس بنابراین یک انوم وقتی این بزرگ و بزرگتر میشه به صفر میره، یعنی یا بتونیم میشه لیمیت یک انوم این به سمت بی نهایت مساوی است با صفر. یادتون نره که این مفاهیم در ریاضیات در واقع برای بچه‌های رشته ریاضی یا اونایی که میخوان به طور فنی‌تر با این مسئله برخورد کنن از تعریف ریاضی استفاده میکنیم که بگیم یک دنباله در واقع به یک عدد همگرا هست یا نه. دقیقاً باید از طریق تعریف ریاضی در واقع اثبات کنیم که همگرایی رخ داده یا نه. این نکته رو حتما تو ذهنتون داشته باشید. اما خب دنباله ها میتونن دو دسته بشن، یا دنباله همگرا بشه یا دنباله چی بشه؟ واگرا. که مثلا دنباله واگرا هم بدیم، واگرا مثلا که میگیم باز خودش اتفاقای مختلفی برای واگرا میفته. مثلا دنباله رادیکال N که ما در نظر میگیریم، دنباله رادیکال N که بحث میکنیم در خصوصش، آن مساوی است با رادیکال N.
درسته؟ اگه شما یه جدول واسین بکشین، ان رو بذارین، رادیکال ال رو بذارین، یک میشه بعد یک، دو میشه رادیکال دو، سه میشه رادیکال سه، چهار میشه رادیکال چهار، مثلا میشه دو، و همون حرکت کنین رادیکال ان، ان میشه چی؟ رادیکاله. درسته؟ جالبه وقتی این بزرگ و بزرگتر میشه رادیکال هم بزرگ و بزرگتر میشه. یعنی شما تو جملات جلو هر چی جلو میری تو مقادیر رادیکال این هر عدد بزرگی میتونی اختیار کنی. مثلا نگاه کنید توش دو هست تو مقادیر رادیکاله، مثلا رادیکال چهار میشه چند؟ میشه دو. رادیکال نه میشه چند؟ میشه سه. رادیکال 16 مثلا میشه چند؟ میشه 4. یعنی اگه رادیکال ان رو محاسبه کنیم میشه ان. این در همون رادیکال ان دو که مثلا، یعنی میخوام بگم رادیکال ان هم به اندازه کافی میتونن بزرگ و بزرگتر بشن و به بینهایت وقتی که محدود نمیشن هر چقدر دلشون میخواد بزرگ میتونن بشن. اصطلاحاً میگیم لیمیت رادیکال ان ان به سمت بینهایت شده است بینهایت واگرا. این واگرایی از عدم، ببین وقتی بخوایم به یه عدد برسیم دنباله ها باید محدود بشن، جمله ها نمیتونن به همینجوری گفت به طور افسار گسیخته برن بالا و زیاد بشن. بنابراین رادیکال لیمیت رادیکال این به سمت بیاد میشه بی‌نهایت، میشه واگرا. یه نحو مفهومی از واگراییه، یعنی دنباله هر چه عددش میخواد بزرگ و بزرگتر میشه، مثل بی ان مساوی با ان دو. اینم واگرا و همگرا به بی‌نهایت واگراست، در واقع به بی‌نهایت میل میکنه، به یک عدد ثابتی میل نمیکنه، عدد حقیقی. اما دنباله منفی یک سی اینو بذارم منفی یک بتوانه، سه تا دنباله شد، این، این و این. اما این نگاه کنیم دنباله سی اینو وقتی مطالعه میکنیم، مثلا سی یک میشه چند؟ یک. سی دو میشه منهای یک. سی سه میشه چند؟ یک. سی چهار میشه چند؟ منهای یک. همین که حرکت میکنیم سی دو کابه علاوه یک فرد ها میشه داشتیم آشته رو گفتم منهای یک، درسته منهای یک. سی فرد ها میشه منهای یک. سی زوج ها، سی دوک ها میشه چند؟ مثبتی. یعنی یا میشه منفی یا میشه مثبتی. این از این چی؟ آیدی نهاد قرار بشه یه عدد ثابت منحصر به فردی تبعیت نمی کنه. اینا گرایش پیدا میکنن به عددهای متفاوت. این هم یه نوع گراییه. پس لیمیت منفی یک به توان ان به سمت بی نهایت هم موجود نیست، این واگراست. واگرا پس واگرایی دونوان یا به بی نهایت خودشون هم در واقع به بی نهایت حرکت میکنن، اصلا محدودیتی ندارن، یا محدودن اما به چندین عدد گرش پیدا میشن تو خودشون، که این هم باز یه معنی از واگرایی توش وجود داره. اون یواش یواش تلاش میکنیم برای شما یک مفهومی از حد ایجاد کنیم که در نهایت به حد توابع برسیم. نکته خیلی مهمه که ما بتونیم حد توابع رو به طور کامل در واقع جا بندازیم با ابزار در واقع تا اونجایی که میشه ساده ترین ابزار. اما اگر ما دنباله ها رو که تعریف کردیم میتونیم بگیم دنباله ها از نظر تقسیم بندی به دو قسمت تقسیم میشن. دنباله ها یا همگرا هستن یا واگرا. همگرا یعنی لیمیت آن ان به سمت بی نهایت موجود و برابر ال، یه نقطه است تو آر، یه عدده. واگرا یعنی لیمیت آن وجود نداره، آن ان به سمت بی نهایت در آر وجود نداره. ببین این که شد بی نهایت، بی نهایت که عدد نیست تو آر، پس همون وجود نداره دیگه. پس همون وجود نداشته باشه میشه واگرا. خب دسته دوم، حالا چیزی در دنبالای همگرا، برای دنبالای همگرا جبر و عملیات جبری مشخص کنیم. ساختار جبری چی؟ دنباله های همگرا، یعنی به علامت، یعنی جمع و ضرب و تفریق و تقسیم و عدد درشونی حرفا تو دنباله ها چه تأثیری در رفتار دنباله ها میذاره؟ جبر گفتم همون چیزی چهار عمل اصلی دیگه. خب فرض کنیم آه و بی اه دو دنباله همگرا در آر باشن، درسته؟ یک
بنشون این رو بکنید. مجموع تفاضل ضرب تقسیم این دو دنباله باشه. تقسیم رو جدا کنم چون تقسیم شرط میخواد. این دنباله ها همگراست و تقسیم آنها به شرط اینکه دنباله بی ام همگرا به صفر نباشد نیز همگراست و داریم چی؟ لیمیت آن به اضافه بی ان ان به سمت بی نهایت چی؟ لیمیت آن برای لیمیت بی ان. بشنا کنیم مجموع دو دنباله همگرا همگراست، حدش میشه چی؟ میشه جمع حدهاش. خیلی جالبه، یعنی که شما اگه به جور بی نهایت هم این میشه به جور بگیم تو داریم تو بی نهایت ها جمع میزنیم و در دنیای بی نهایت، در دنیای خارج، در واقع از عدد طبیعی که خارج میشه بگیم تو بی نهایت ها داریم میشه جمع اتفاق بیفته. تفاضل دنباله ها همگراست و حدشون میشه تفاضل حدها. ضرب دنباله های همگرا همگراست میشه ضرب حدهاشون. یعنی به راحتی عملیات حد که یک مفهوم ماوراییه در حالت اعداد حقیقی دیگه نیست، مفهوم حد در واقع عمل ضرب و جمع و تفاضل رو حفظ میکنه، میشه حد جمع و ضرب و تفاضل. در تقسیمی شرط داریم لیمیت آن بر بی ان ان به سمت بی نهایت. ببین اینجاست که گفتم اتفاق میفته، این دیگه در بی نهایت رخ نمیده. نمیشه لیمیت آن بر لیمیت بی ان ان به سمت بی نهایت. چرا؟ به خاطر اینکه امکان داره بی ان ها مخالف صفر باشن، این ور معنا بده، اما حد صفر بشه اون ور دیگه بی معنا میشه. این فقط به شرطی که لیمیت بی ان مخالف چند صفر باشه، این درسته، این کاملا درسته. پس حد تقسیم هم میشه تقسیم حدها به شرط همگرایی دنباله، به شرطی که حد مخرج مخالف صفر باشه. اینه شما میگه که در واقع در حالت کلی تفاضل گرفتن در دنیای واقع با در تفاضل گرفتن با حدشون تقسیم باشه. تقسیم کردن در دنیای واقع با تقسیم کردن در دنیای بی نهایت حد با هم برابر است. این رو لطفا توجه کنید، من با تکنیک حد دارم میگم، لطفا توجه کنید. تک عملیات حد یک عملیات ماوراییه، مثلا در واقع عدد حقیقیه. مثلا شما دنباله دنباله یک انون رو اختیار کنید، دنباله یک انون رو اگه اختیار کنید، این دنباله گفتم همگرا به صفر، لیمیت یک انوم ان به سمت بی نهایت میشه همه چی صفر. بشه دنباله ثابت، یکی از دنباله ثابت میتونه باشه، یعنی مثلا آن رو بگیم چی؟ آن دنباله دو به ازای هر ان متعلق به اعداد طبیعی، این دنباله چقدر مقدارش هست؟ دو. آیه دو، آسه دو، آچار دو، یه دنباله ثابت بشه میگن constant sequence، درسته؟ لیمیت آن این به سمت بی نهایت هم دیدید قطعا دوه، این که بدیهیه. حالا نسبت دنباله دو بر یک انوم این به سمت بی نهایت دیگه نمیشه تقسیمشون، این معنی نداره، درست نیست. همگران میتونه باشه، میتونه داشت به همگرانشون بیدن دیگه. این میشه چی؟ میشه لیمیت دو این به سمت بی نهایت میشه بی نهایت که وجود ندارد در آن، در آن وجود ندارد، پس میشه چی؟ میشه واگرا. این همگراست، این هم همگراست، نسبتشون شد واگرا. چرا؟ چون حد مخرج هم بود صفر بود، این شرط رو نداره. پس لزومن حد نسبت نمیشه تقسیم حدها، یعنی لیمیت دو بر یک انوم ان به سمت بی نهایت نمیشه لیمیت دو تقسیم بر لیمیت یک انوم این به سمت بی نهایت. این حتما توجه کنید به این مثلا، حتما دقت کنید. و
نکته مهمی دیگر اینه که دنباله های واگران وقتی تقسیم یا تفاضل میشن راجبشون راحت نمیتونیم صحبت کنیم. مثلا الان دنباله یک چی حدش میشه یک، درسته؟ دنباله این چی حدش میشه بینایه، این واگراست، این همگراست. نسبتشون لیمیتی یک بر این این به سمت بینن میشه چند، میشه صفت، میشه همگرا. پس راجب دنباله واگرا با دنباله همگرا، دنباله واگرا دنباله این آن رو بگید چند؟ این دو بی این رو بگید چی؟ این این دنباله واگرا هستن اما حد نسبتشون میشه هرچی؟ میشه همگرا، میشه صفت. پس این قانون فقط در خصوص دنباله های همگراست. حتما به این مسئله توجه کنید که من راجع به دنباله های همگرا صحبت میکنم. فرض کنم دنباله چی باشن؟ همگرا. پس راجع به دنباله های واگرا نگفتم، این قاعده رو چی؟ بررسی نکردم. بذارید مثال دیگه راجع به اینا بزنم که سال هایی که در واقع به جمع دنباله ها برمیگرده. مثلا دنباله مثلا یکی میزن دیگه، آیا دنباله زی همگراست؟ یعنی حد یک به اضافه دو ان دو تقسیم بر پنج به اضافه سه ان به اضافه ان دو. لطفا توجه کنید. بله ان بس وقتی اینو می‌نویسن یعنی چی؟ یعنی آیا دنباله این رفتار دنباله رو بررسی کنید، ان دو بر پنج به اضافه سه ان به اضافه ان دو. وقتی میگن رفتار دنباله رو بررسی کنید، یه حد رو حساب کنید، وجود داشت همگرا، وجود نداشت واگرا. خب به این صورت مخارج به ان دو تقسیم کنید، یک به اضافه دو ان دو تقسیم بر پنج به اضافه سه ان به اضافه ان دو. من اجازه دارم یک کسر رو صورت مخارج به عدد تقسیم کنم، بنابراین میرسن به چی؟ میرسن به یک بر ان دو به اضافه دو تقسیم بر پنج بر ان دو به اضافه سه بر ان به اضافه یک. خب حالا حد جمله یک بر ان دو چی بود؟ صفر. حد جمله یک بر ان چنده؟ صفر، درسته؟ خب حالا خب این میشه چی؟ پس حد این میشه صفر. حد جمله ثابت هم چنده؟ حد دو میشه چند؟ دو ان به سمت بی‌نهایت. حد جمله یک هم ان به سمت بی‌نهایت هم میشه یک. پس حد صورت میشه چند؟ نتیجه میگیرم حد یک بر ان دو به اضافه دو ان به سمت بی‌نهایت میشه چند؟ میشه دو. و حد پنج بر ان دو به اضافه سه بر ان به علاوه یک ان به سمت بی‌نهایت هم این هم میشه چند؟ میشه یک. صفر صفر برابر یک، چون حد تک تک بزنیش جمع حداشون دیگه، پس این برابر است با حد چی؟ این میشه ای با این برابر بود دیگه، درسته؟ میشه لیمیت یک بر ان دو به اضافه دو تقسیم بر پنج بر ان دو به اضافه سه بر ان به اضافه یک ان به سمت میشه حد صورت بر حد مخرج میشه دو. پس حد این از این قوانین استفاده کردن. دو تا قانون دیگه اضافه کنم به این که شما راحت‌تر بتونید کار کنید با اینا. پس سه تاش میشه چی؟ جمع و ضرب و تفاضل تقسیم میشه در واقع چهارمیش یک دو سه، این چهارمیش، درسته؟ پنجمیش این میگیم حد سی برابر آن ان به سمت بی‌نهایت میشه سی برابر حد آن ان به سمت بی‌نهایت. یعنی اگه دنباله همگرا رو در یه عدد ثابت ضرب کردیم، حدش از ثابت ضرب میشه. 6 حد دنباله یه رشته پیوم دان یا کلی بریسم دنباله آن به توان یک پیوم ان به سمت بی‌نهایت هم میشه حد دنباله آن چه دیگه پیوم بذاشتم؟ پی به توان پی، به شرطی که پی مثبت باشه. اگه دنباله آن همگرا باشه، حد آن به توان پی این به سمت میشه حد آن کلا به توان پی. پس اینم چه حدش بره به سمت پی مثبت باشه. اینا به شما کمک می‌کنه در محاسباتتون از دنباله‌ها استفاده‌های بهتری ببرید. خب من چند تا مثال از دنباله‌های خاص بزنم که شما
راحت‌تر تو گویا بعداً کار کنید. دنباله اول دنباله خاصی که راجبش صحبت می‌کنم دنباله هندسی هستش. دنباله‌ای که شما یه قدر نسبت در نظر بگیرید، جنباله هر چی جلوتر میره جنباله‌های بعدی با ضرب در یک مقدار ثابت تولید میشن. ببینید این صدر من جنبه اول رو میگیرم چی؟ آصف رو میگیریم آر، مثلا بعد آصف رو میگیریم آر، آی یک برابر است با ای سی آر باشه، یه سی باشه اصلا یه سی بگیریم، آی یک بشه سی در آر، آدو بشود سی در آر دو، آن بشود سی در آر به توان این تا آخر. پس دنباله جمعه بشه سی آر به توان به میگن دنباله هندسی که از مثل تصاویر هندسی به دست میاد که یک مشخص میشه. پس هر جمله شو جمله قبل رو در آر زر کنیم جمله بعد به دست میاد، آصف بشه سی، سی آر مثلا سی آر تا آخر. یه بحثی وجود داره راجع به دنباله ها، بعضن گفتیم ما دنباله رو وقتی میخواییم مشخص کنیم اگر قانون اون تاور رو بلد باشیم جمله عمومی رو بلد بودیم. جمله عمومی همچنین که مثال ها مشخص شد وقتی در دنباله مشخص میشه خیلی به ما کمک میکنه در مطالعه دنباله. ببینید به اون میگن دنباله آن داده شده است، دنباله آن داده شده است. ببینید یا شما زاویه یعنی تابع درست میشد دیگه، دنباله چی بود؟ یه تابع بود از عدد طبیعی به توی چی؟ به توی آر، با زاویه اف ان مساوی با آن. یا این زاویه اف مشخص است، زاویه اف مشخص است که زنان چی بهش میگیم؟ میگیم جمله عمومی، جمله عمومی مشخصه. خب باش کار میکنیم، حد میگیریم، از قوانین ریاضی استفاده میکنیم، ثابت میکنیم که مثلا همیاج عمومی. یا نه ما دو جمله عمومی رو نداریم، حالت دومی الف دو جمله عمومی مشخص نیست اما رابطه ای بین جمله های n و n به اضافه یک وجود دارد. حالا یا دو تاش یکیش یا دو تا یکی در میون بریم میگن رابطه بازگشتی، رابطه بازگشتی بهش میگن. خب رابطه بازگشتی یعنی مثلا نگاه کن الان اینجا مگه دنبالمون رو گرفته باشیم اینو بگیریم آن آن گرفتیم اینو رابطه آن با آن منهایه چیه؟ آن آن چند بود؟ سی آر به توان ان، آن منهایه یک سی آر به توان ان منهایه، پس از این آر باید در بشکنم اینجوری. ببینید رابطه بازگشتی الان اینجا من هم ضابطه رو بلدم، گوش کنید، هم جمله عمومی مشخصه، هم میتونم بگم بین آنهایی رابطه ای وجود داره. این رابطه هایی که بین دوتا جمله از آن رابطه برقرار میکنه بهش میگن رابطه های بازگشتی. خیلی در دنباله ها ما رو کمک میکنن این رابطه ها که در آینده بیشتر مطالعه میکنه رابطه های بازگشتی رو که چگونه ما میتونم از این مسئله استفاده کنیم. خب تا اینجا کافیه تا من در جلسه بعد یک مثال واقعی از دنباله ها بیارم که رابطه های بازگشتی چجوری ما رو در مطالعه دنباله کمک میکنه. موفق باشید.